اگر پدر و مادر دوست دارند که فرزندان خوبی داشته باشند، باید خودشون اول خوب باشند. چهار نفر در تربیت فرزندانمان و سالم سازیشون و مسئولیت پذیریشون و پاکیشون و ایمانشون و اخلاقشون نقش کلیدی دارند. یک پدر، دو مادر، سه معلم، چهار دوست. اگر پدری و مادری آرزوی داشتن بچه‌های سالم و صالح و مصلح دارد، این چهار نفر که نقش کلیدی دارند باید هر چهارتاشون صالح و مصلح باشند.